سلام. جسارت و خودسیتایی مهاجران تاجیک در مسکو، بنیاد مکتب‌های روسی در تاجیکستان، دوشنبه تاریک و مسافران منتظر و یک راه غیرعادی در کلاب از ویدیو و صحبت‌های برنامه آزادی آنلاین است. ویدیویی را که می‌بینید مهاجران تاجیک در ایستگاه مترو شلکوفسکی در مسکو روز 14 ینور ثبت کردند. مؤلف ویدیو نوشت که آتش را اساساً با کمک مهاجران تاجیک خاموش کردند که ناترسیده به اتوبوس نزدیک می‌شدند. در ویدیو صحبت به زبان تاجیکی است و مهاجران شوخی میکنند که آتش نشان هستند و برای نجات اتوبوس باید از تاجیکان سپاسگزار باشند. از روسیه میگذاریم به بحث ساختن 5 مکتب روسی در تاجیکستان که قرار است با پول حکومت روسیه بنیاد شود. کاربران زیاد زیر گزارش رادیو آزادی در این باره از منفیت و ضرر مکتب‌های روسی نوشتند. کاربری به نام عدالت ظاهرا با کنایه نوشته است: اگر کوچروب شدن خواهید زبان روسی را آموزید. از زبان روسی یگان نفع نیست، فقط زبان انگلیسی آموختن در کار. کاربری با نام غریب مخالفان مکتب‌های روسی در تاجیکستان را تنقید کرده و چنین گفته است: من زبان روسی را در مکتب با بهای اعلی خواندم. شکر خدا امروز در روسیه بین روس‌ها آبرو و اعتبار دارم. دانستن زبان بیگانه یگان گناه و عیب نیست، ولی دیگر ملت را پس زدن نادانی است. کاربری که نخواسته است نامش را بگوید در وبسایت رادیو آزادی نوشته است: ساختن مکتب‌های روسی در تاجیکستان به فایده تاجیکان نیست و گفته است این معنای آن را دارد که نسل آینده ملت تاجیک کوچروب و مردکار در روسیه بماند و فرقشان از مهاجران حاضر تنها دانستن زبان روسی می شود. در اینستاگرام هم بحث درباره ساختن مکتب‌های روسی در تاجیکستان زیاد است و کاربر با نام نسیمه 4573 نوشته است که بسیار خوب می شود. هم به زبان تاجیکی میفهمند هم به زبان روسی. خدا خواهد کودکان ما هم چند زبان را یاد میگیرند و پگاه عذاب نمیکشند. واقعا شما هم اگر نظر و اندیشه دارید در وبسایت azadi.org، صفحه ما در اینستاگرام، فیسبوک و نکلاسنیکی نویسید. ما را با نام رادیو آزادی میابید. حالا میرویم به دوشنبه و یک گوشه تیره و تاری پایتخت تاجیکستان را میبینیم. انیقترش چیزی نمیبینیم، ولی صدای کسی را میشنویم که در اینجا تنها مانده است. ما در دوشنبه می‌ریم پیش تست دهیم. یگان خیلی مشروط نمی‌یویم، ساعت 9 شدگی یگان خیلی مشروط نیست. باز میکردیم که همین حالت همه دیدن مثال مشروطه کمتر زیاد میکردن یا اتوبوس هر میدادن. روز 10 20 30 کار میکنیم، همین تاکسی پلی دادیم، نقلیات دادیم. از کلاب هم یک ویدیو جالب داریم از کوچه شمس‌الدین شاهین شهر. کاربری که ویدیو را از طریق واتساپ به ما فرستاد گفت خواست توجه مقامات را به مسئله افلاسی و پاک نکردن کوچه‌های شهر از پرتاب جلب کند. شما هم ویدیو، عکس یا گزارش و نظر دارید در تلفن یا در دلتان نگه ندارید به ما بنویسید و بفرستید تا دیگران هم بشنوند یا ببینند. وایبر، واتساپ و تلگرام و ایمیل رادیو آزادی در همین شماره است که می‌بینید. وبسایت ما هم راه آسان برای گرفتن خبر و فرستادن خبر است. تا دیدار در برنامه دیگر.